ماری دلفین مکارتی که بیشتر با نام مادام بلانک یا پس از ازدواج سومش با نام مادام لالوری شناخته میشه، یک زن ثروتمند اهل نیو اورلئان و مظنون به قتل زنجیری بود که بردگان را در خونش شکنجه میداد و به قتل میرسید. اون 3 بار در لوئیزیانا ازدواج میکنه، 2 بار هم بیوه میشه. تا 10 آپریل 1834 تونسته بود جایگاه خودش رو تو جامعه حفظ بکنه. اما زمانی که عمارت اون دچار آتش سوزی میشه، در پی اون اسرار ماری هم برملا میشه. اونها بردگان بسته شده رو در اتاق زیر شیروانی کشف کردن که شواهدی از سوء استفاده بیرحمانه و خشونت آمیز در مدت طولانی نشون میداد. خونه لالوری متعاقباً توسط جمعیتی خشمگین از شهروندان غارت شد و در نتیجه اون به همراه خانواده‌اش به فرانسه فرار کرد. عمارت اون به دلیل تاریخچه و اهمیت معماریش یک بنای تاریخی زیبا در محله فرانسوی ها به حساب می اومد، هرچند که توسط اراذل اوباش سوزانده شده و مورد غارت هم قرار گرفت، اما اونو بازسازی کردن. برای ادامه داستان ابتدا در رابطه با انقلاب هایتی بگیم. انقلاب هایتی نتیجه موفقیت شورش بردگان 1791 میلادی علیه قوانین بردهداری در مستعمره سن دومینیک فرانسه بود که منجر به لغو بردهداری و تأسیس کشور هایتی شد. انقلاب هایتی تنها شورش بردگان در تاریخ بود که منجر به تأسیس کشور مستقل شد که در اون هم بردهداری لغو شده بود و هم مردمی غیر از بردهداران حاکم اونجا شده بودند. دلفین تنها 4 سال داشت که انقلاب هایتی در سال 1791 آغاز میشه. ماجرایی بود که بردهداران رو در جنوب ایالات متحده و کارائیب از مقاومت و شورش بردگان بسیار ترسونده بود. حتی عموی دلفین در سال 1771 توسط بردگانش کشته شده بود و این انقلاب الهام بخش جنبش محلی مینا در سال 1791، جنبش بردگان پوینت کوپه در سال 1795 و قیام ساحل آلمان در سال 1811 بود که همه اینها باعث شد بسیاری از بردهداران از ترس شورش بردگان را به شدت مورد آزار و اذیت قرار دادند. میناها هم جامعه‌ای از بردگان سیاه‌پوست در لوئیزیانا بود که به زبان مشترکی صحبت می‌کردند، به احتمال زیاد گویشی از زبان ایو که ممکن است با زبان فون مرتبط بوده باشه. قیام ساحل آلمان هم شورشی از بردگان بود که از 8 تا 10 ژانویه 1811 در قلمرو اورلئان رخ داد. این شورش در کرانه شرقی رودخانه میسیسیپی در لوئیزیانا رخ داد. در 11 ژوئن 1800 در سن 13 سالگی دلفین با دون رامون از افسران عالی رتبه سلطنتی اسپانیا در کلیسای جامع سن لوئیس در نیو اورلئان ازدواج میکنه. لوئیزیانا در دهه 1760 پس از شکست فرانسه در جنگ 7 ساله به مستعمره اسپانیا تبدیل میشه. در سال 1804 پس از تصرف منطقه‌ای توسط آمریکا که در اون زمان دوباره بخشی از خاک فرانسه شده بود، دون رامون همسرش به سمت کنسول اسپانیا در قلمرو اورلئان منصوب میشه و برای حضور در دربار سلطنتی مادرید فراخوانده میشه. اما دون رامون در حالی که به همراه دلفین که در اون زمان دخترشون رو باردار بود در طول مسیر در هاوانا درگذشت. سپس دلفین و فرزندش دوباره به نیو اورلئان بازگشتند. در ژوئن 1808 در حدود 21 سالگی دلفین با ژان بلانک، یک بانکدار، تاجر و وکیل و قانونگذار برجسته ازدواج میکنه. در زمان ازدواج بلانک خونه‌ای در خیابان رویال شماره 409 برای خانواده خریداری میکنه که بعدها به عمارت بلانک معروف میشه. دلفین از بلانک 4 تا فرزند داشت. ژان بلانک هم در سال 1816 درگذشت. در 25 ژوئن 1825 دلفین با همسر سوم خود که پزشک لئونارد لوئیس
نیکولا لالوری که 15 سال از خود دلفین کوچکتر بود ازدواج میکنه. در سال 1831 اون یک ملکی رو در خیابان رویال 1140 خریداری میکنه. در سال 1832 اون یک عمارت 2 طبقه در اونجا میسازه که بخشی از اون رو به محل اقامت بردگان اختصاص داد. این ازدواج طولی نمیکشه و دلفین درخواست طلاق میده، اما گویا این دو اصلا در واقع جدا نشده بودن، چرا که دکتر لالوری در روز آتش سوزی 10 آپریل 1834 در اون خونه حضور داشت. در روایت ها اومده که بردگان لالوری بسیار نحیف و لاغر بودن. با این حال در حضور مردم با سیاه‌پوستان یک ظاهر بسیار مؤدب داشت و خودش را حتی نگران سلامتی بردگان هم نشون میداد. اما بین سالهای 1830 تا 1834 یعنی در مدت 4 سال مرگ 12 برده در عمارت اون ثبت شد. اگرچه علت مرگ‌ها ذکر نشده، اما در هر حال شایعات در مورد بدرفتاری اون با بردگان بسیار بود، به طوری که یک وکیل محلی برای بازی به ملک اعزام میشه، اما هیچ مدرکی دال بر تخلف یا بدرفتاری اون با بردگان پیدا نکردن. یکی از همسایگان لالوری شاهد سقوط یک دختر 8 ساله برده از پشت بام عمارت و مرگ اون بود، در حالی که دخترک سعی داشت خودش رو از شلاق خوردن نجات بده، چرا که موهای خانم عمارت رو به خوبی شانه نکرده بود. جسد دختر متعاقباً در محوطه عمارت دفن شده بود. در پی این حادثه اونها به جرم ظلم غیر قانونی مجرم شناخته شدند و مجبور به پرداخت جریمه به 9 نفر از برده ها شدند، اما دوباره اون از طریق بستگانش اون 9 برده رو خریداری میکنه و به عمارت برمیگردون. تو گزارش آمده که لالوری حتی آشپز خودش رو گرسنه نگه می داشت و به اجاق گاز آشپزخونه اون رو زنجیر کرده بود و دخترانش رو وقتی سعی می کردن به خودشون یا دیگران غذا بدن کتک می زد. در پی آتش سوزی در عمارت که از آشپزخونه شروع شده بود، ماموران آتش نشانی یک آشپز 70 ساله رو پیدا کردن که از مچ پا به اجاق زنجیر شده بود. آشپز بعداً گفت که اون آتش رو به عنوان یک اقدام به خودکشی روشن کرده، زیرا از مجازات شدن می‌ترسید. اون گفته بود که بردگانی که به اتاق بالایی برده می‌شدن هرگز بر نمی‌گشتن. رهگذرانی سعی می‌کردن وارد محل سکونت بردگان بشن تا مطمئن بشن که همه اتاق‌ها تخلیه شدن، چرا که شایع شده بود لالوری‌ها از دادن کلیدها خودداری کرده بودند و همین مردم را مشکوک کرده بود و به این خاطر اونها در حال شکستن و اجسادی را پیدا کردن که تکه تکه شده بودند و اجسادی که از گردن آویزون شده بودند و پوست برخی از این اجساد کنده شده بود. اونها اجسادی را که در محوطه عمارت دفن شده بودند و تعدادی جسد را که در چاه عمارت بودند را هم پیدا کردند. وقتی قاضی از شوهر لالوری در مورد بردگان این ملک سوال میکنه، با گستاخی پاسخ داده بود که بعضی از مردم بهتره تو خونه بمانند تا اینکه به خونه دیگران برند و قوانین را دیکته بکنند و در کار دیگران دخالت کنند. لالوری در جریان حمله به عمارت به پاریس فرار کرد، اما فرزندانش گفتن که اون همیشه دلش میخواست دوباره برگرده. شرایط مرگ لالوری هم نامشخصه. یه روایت میگه که لالوری در فرانسه در یک حادثه شکار گراز جون خودش رو از دست داده. با این حال طبق بایگانی پاریس در فرانسه گفته شده که لالوری در 7 دسامبر 1849 و نه در سال 1842 در سن 62 سالگی درگذشت. عمارت سوخته لالوری حداقل 4 سال دیگه به صورت مخروبه باقی موند. سپس بازسازی شد. در طول دهه‌های بعد مدتی از اون به عنوان دبیرستان دولتی، هنرستان موسیقی و حتی پناهگاهی برای بزهکاران جوان استفاده کردند. گویا در سال 2007 نیکولاس کیج بازیگر معروف این عمارت رو به مبلغ 3.5 میلیون دلار خریداری میکنه و این ملک آخرین بار در سال 2010 توسط مالک فعلی یعنی مایکل والن به قیمت حدود 2 میلیون دلار خریداری میشه. پس
از سال 1945 روایت‌های بردگان توسط لالوری‌ها صریح‌تر شد. جین دلاوین در کتاب داستان‌های ارواح نیولان قدیم گفته که لالوری یک میل و اشتیاق سادیستی داشته. اون خدمتکاران سیاه‌پوست رو به طرز فجیعی شکنجه می‌کرد. بردگان مرد را کاملاً برهنه با زنجیر به دیوار می‌بست، با چشمانی بیرون کشیده، ناخن‌های از ریشه کشیده شده، لب‌های دوخته شده، روده‌هایی که بیرون ریخته شده بودند، گاهن سوراخ‌هایی در جمجمه‌ها پیدا می‌کردند. کاتبه سرفصل سوم سریال تلویزیونی داستان ترسناک آمریکایی نسخه‌ای به شدت تخیلی از این شخصیت را به تصویر کشیده که با تحسین گسترده منتقدان مواجه شد. تو این سریال برخی از اعمال اون با اعمال الیزابت باتوری تلفیق شده، مثل زمانی که برای جوان‌تر به نظر رسیدن حمام خون مثلا میگرفت، که در مورد الیزابت باتوری که یک قاتل زنجیری دیگه هست در ویدئوهای بعدی خواهیم گفت.